موضوع امروزی ما راجع به دیسکریپشن یک چینل هست. دیسکریپشن یعنی وضاحت، یا در انگلیسی برش میگه که about page، یعنی صفحه about را ما چطور میتوانیم بنویسیم که به طور مؤثر واقع شود. شاید بعضی از شما در این فکر باشند که دیسکریپشن کدام اهمیت ندارد، یا درباره دیسکریپشنتون اصلا فکر رو بیشتر بکنین. بعضی کلمات را طوری می نویسین که خب این چینل من هست، یا سلام بر شما که به چینل من رجوع کردید، نمیشه در حرفایی را شاید داخل چینلتون نوشته کرده باشین و این شاید فکر هم نکرده باشین که یک چینل که دیسکریپشنش بسیار زیاد عالی باشه برای سرچ انجین چقدر کار آمد هست. از اینکه ویدیوهای شما دیده شود با کیورد ها و با تایتل ویدیو و تگ هایی که شما در چینلتون استفاده میکنین یا در ویدیوهایتون استفاده میکنین، و همون شکل دیسکریپشن ویدیو هم بسیار زیاد رول مهم داره برای از اینکه ویدیوی شما و چینل شما در سرچ انجین بروزرها و آسانی پیدا شود و بینندگان بتونن که چینل شما را پیدا بکنن و بینندگان بتونن که ویدیو شما را براحتی پیدا بکنن. خب دیسکریپشن ویدیو فرق میکنه با دیسکریپشن یک چینل. دیسکریپشن یک چینل توضیح محتوای ویدیوهای شما هست. شما درباره چی ویدیو میسازین باید بنویسین. هدف از چینلتون چی هست، یعنی درباره چینلتون هر توضیحاتی که شما دارین، هر تشریحی که باید بکنین به طور خلاصه داخل دیسکریپشن نوشته میکنین. یک چیزی که برای ما بسیار زیاد مهم است براتون بگویم او است که زمانی که شما علاقمند از این هستین که چینلتون بسیار ترقی باید بکنه و مردم بیاید سابسکرایب بکنه چینلتون، بینندگان ویدیوهای شما را ببینن، این توقع شما از بینندگان دارین. آیا این شما گاه فکر کردین که بینندگان از شما چی توقع دارن؟ توقع بینندگان فقط به دو سوال خلاصه میشه. سوال اولی است چرا کسی چینل شما را سابسکرایب کند؟ سوال دوم است چگونه بینندگان از ویدیوی شما سود خواهند برد؟ این دو سوال است که باید شما جواب بدین و جواب این دو سوال داخل دیسکریپشن میاد. و این دیسکریپشن ما چه قسم باید نوشته بکنیم برای اینکه یک دیسکریپشن بسیار عالی بسازیم؟ تا آخر این ویدیو را تماشا بکنین. مرادی یوتیوب، انتقال تجربه، ارائه فرصت ها. 7 نکات مهم درباره دیسکریپشن نویسی یک چینل یوتیوب. 1. دیسکریپشن چینل خود را من حیث شخص غایب بنویسید. 2. دیسکریپشن شما باید با زبان طبیعی و عام فهم نوشته شود. 3. دیسکریپشن چینل شما باید خلاصه ای از تمام محتویات ویدیوهای شما باشد. 4. مهمترین کلمات کلیدی را در شروع دیسکریپشن چینلتان بگذارید. 5. انواع ویدیوهای خود را نام ببرید یا نیش خود را توضیح دهید. 6. فراخوانی یعنی call to action. 7. لینک‌گذاری حقیقی یا عاقلانه انجام دهید. اگر رسانه‌های اجتماعی شما فعال است، لینک هایشان را در آخر دیسکریپشن بگذارید. اگر فعال نیست، شما می توانید که لینک پلیلیست های چینل خود را بگذارید. خب دوستان، این بود 7 نکات که باید ما مد نظر بگیریم زمانی که ما دیسکریپشن چینل خود می نویسیم. حالا میایم به طور عملی می بینیم که چینل ها با چه شکل دیسکریپشن جور کرده، کدام دیسکریپشن ها درست هست، کدامش نقص داره. این را با هم یک جای می بینیم. با ما باشین. طوری که شما می بینین اینجا به نام حبیب ایم یکی از دوستا است که تازه چینل جور کرده. اینجا ببینید که فقط یک لاین در توضیحات درباره چینلش نوشته شده که شما این را میبینید نوشته هست: خوش آمدین به این چینل اطلاعات، آشپزی، سیاحت، جاهای دیدنی، ورزشی و غیره. نظریاتتان باعث بهبود چینل خواهد شد. لطفا نظریات خود را
که بعد از اون این حرفای دیگه ای که داره داخل دیسکریپشن چینل خود نوشته کرده. خب ببینید دوستان که کلمات کلیدی یا کیوردزی که ما برای شما گفتم که در شروع از دیسکریپشن چینلتون بگذارین، او اینمی قسمت هست که باید فقط در یک لاین خلاصه شود. یعنی در یک لاین مهمترین کلمات که درباره دیسکریپشن چینلتون باشه اینجا بنویسین. یعنی ما که این دیسکریپشن از حبیب ام چینل میبینم خیلی خوب هست، بسیار عالی است. اینا در نشون کرده خوش آمدید به این چینل اطلاعات، نگفته که با چینل من. درست؟ خیلی عالی. من فهمیدم که چینل درباره چی است. اینجا یک چینل دیگه است که در دیسکریپشن خود در بخش about نوشته کرده این یک کانال طنز به لهجه آبادانی است. بسیار خلاصه و مکمل، صرف زیر یک نیش کار میکنه و اون نیش زنا طنز است که به لهجه آبادانی باشه. این دیسکریپشن هم خوب دیسکریپشن است، ولی کمی اگر اینا توضیح بیشتر بدادن، بعضی کلمات کلیدی که درباره طنز هست او را اگر داخل دیسکریپشن خودمون بگذارن با سرچ انجن بروزرها و ویدیوهای اینا آسان‌تر پیدا خواهند شد. اینجا میبینین که این چینل هست که اصلا هیچ درباره about خود هیچ چیزی نداره. این چینل خودم است، مرادی توتوریال. شما میبینین که زمان من مرادی توتوریال را در یوتیوب سرچ کردم، اینجا مرادی توتوریال برای من نشان میده و یک جمله که مربوط به دیسکریپشن چینل ما باشه. اینجا من میتونم که را بخوانم. This YouTube channel مرادی tutorial creates videos on tips, tricks, tutorials and guides to solve and fix apps and Windows. که بعد از ویندوز کلمات کلیدی دیگه که میاد او را هر کسی که علاقمند باشه بالای چینل رو من کلیک میکنم و در about page میاد. اینجا شما میبینید که در دیسکریپشن خود ما در یک کلیم خط مکمل خلاصه کردیم که چینل ما راجع به چی چیزها ویدیو میسازه. بعدا یکم معلومات درباره خودم دادیم که خودم چقدر تحصیلات دارم و تجربه کاری ما چقدر هست و در آخر کال تو اکشن یا فراخوانی است. همینطور در دیتیلز ایمیل ادرسی که ما در اینجا دادیم برای کسایی که میخواید امروز ما با تماس شوند. شما یک چیز مد نظر بگیرین که این ایمیل ادرس نباید ایمیل ادرس چینل شما باشه. ایمیل ادرس چینل خود را مانند پاسورد پیشتان نگاه کنین و به هیچ کس نشان ندین. و در پایین لینک ها هست. Donate us, go to Facebook, ask chat on our FB Messenger, آموزش چینل یوتیوب یا subscribe to this channel. اینجا شما میبینید که یک پلیلیست هم ما در اینجا گذاشتیم. این about page خود ما چه قسم میتونیم تغییر بدیم. شما زمانی که داخل ما چینل میاین اینجا برای کستومایز چینل کلیک میکنین و برای تاب بیسیک اینفو کلیک میکنین. از این قسمت پنسلکی که شما میبینین بالازی شما کلیک بکنین میتونین که نام چینلتون از اینجا تغییر بدین و دیسکریپشنتون در اینجا بنویسین و در پایین بین کلم لنگویج یا زبان دیگر در برای دیسکریپشن از چینلتون انتخاب میکنین. از اینجا قسمت میتونین انتخاب بکنین. چینل URL است و این URL است که توسطش میتونه چینل شما پیدا شه و برای هر کس میتونین که اینا شیر بکنین. و همچون کاستم URL است زمانی که شما 100 سابسکرایبر پیدا میکنین شما میتونید که کاستم URL بسازید و در کاستم URL تون نام چینلتون هم میتونین که اضافه بکنین. همینطور داخل لینک ها میایم. یک لینکی که در اینجا ما سابسکرایب تو مای چینل اینجا ما گذاشتیم. اینجا شما ببینید که کاستم URL ما هست تا اینجا و از قسمت کوشن مارک گرفته تا وانه. این اگر شما اضافه بکنین این خوبیش در ایسته که زمانی که شما میرین داخل about page یک چینل و بالای سابسکرایب تو ما چینل کلیک میکنین یک صفحه خودترک باز میشه برای بیننده تا که بیننده چینل شما رو سابسکرایب بکنه. خب در قسمت لینک ها اگر شما اینستاگرام و یا توییترتون فعال نیست شما میتونین که لینک های پلیلیست خود را در اینجا هم بگذارین. با طور مثال ما یک پلیلیست خودم اینجا میگذارم. میرم داخل پلیلیست
و اینجا شما میبینید که پلیلیست های ما دارم داخل از چینل خود. زمانی که شما بالا یک پلیلیست کلیک میکنین، از بالا از اینجا یوردلش کپی میگیرین، در این قسمت اضافه میکنین، میره نامگذاری میکنین که پلیلیست شما درباره چی هست. اینجا نشست links on banner. first two links، لینک اولی و لینک دومی باید در بینر ما نشان داده شود. بینر در کجا هست؟ شما اینجا ببینین زمانی که شما میرین داخل چینلتون، در این قسمت شما میبینین که عکس ما هست، مراد توتوریال. این بینر چینلتون است و ببینین که لینک اولی و لینک دومی در اینجا نشان داده میشه. اگر خواستین که شما چندین لینک در اینجا در بینرتون نشان داده شود، شما میتونید که از قسمت ایره اضافه بکنین، یعنی تا 5 لینک میتونید که به بینرتون معلوم شود. و در آخر ایمیل ادرسی که مربوط به چینلتون نیست، یک ایمیل ادرس دیگه برای ارتباطات با چینل های دیگر و با کمپانی ها، کسایی که شما رو میتونه اسپانسر بکنه یا کارهای تجارتی همراه شما انجام بدن. در آخر شما برای پابلش کلیک میکنین و دیسکریپشن چینلتون درست میشه.